پس خیلیاتون شاید این رو تجربه کرده باشید که من تو زندگیم یک اتفاق بدی افتاد، طرف بهم خیانت کرد، طرف ولم کرده، یک شکست بدی رو تجربه کردم، همش دارم بد میارم، همه اتفاقات بده، ولی اکثرا از من میپرسن من اصلا آگاهانه به این چیزا فکر نمی کنم، من اصلا آگاهانه دنبال این نیستم که یکی تو زندگیم بیاد که بعد به من خیانت بکنه. خیلی از شما شرایطی رو تجربه میکنید توی زندگیتون که پیش خودتون میشینید و میگید که من که اصلا به همچین چیزی فکر نمی کردم، پس چطوری این اتفاق توی زندگی من افتاد؟ من که اصلا به طور آگاهانه به خیانت فکر نمی کردم، چطوری خیانت دیدم؟ من که اصلا به طور آگاهانه به این فکر نمی کردم که طرفم بخواد من رو ترک بکنه، پس چطوری این اتفاق افتاد؟ چون ماها اگر یک سری اتفاقات رو تجربه بکنیم، ذهنمون این سوالها رو دنبال میکنه که آیا من به طور آگاهانه به فلان چیز و فلان چیز و فلان چیز فکر میکردم یا نه. حالا میخوام اینجا بهتون یه چیزی بگم. یک ویدیوی خیلی مهمی هست این ویدیو، برای اینکه خیلی هاتون زندگیتون رو نابود کردید بدون اینکه بدونید این اتفاقها داره از کجا سرچشمه میگیره. من راجع به این موضوع اون اوایلی که کانال رو تأسیس کردم یک ویدیوی کوتاه ساختم و باهاتون راجع بهش صحبت کردم، ولی توی جامعه امروز به خصوص ایران اینقدر این مشکل زیاد شده که خواستم یک ویدیو جدا راجع بهش بسازم. هر وقتی که دارید به کارهای خونه رسیدگی میکنید و یک آهنگی پلی میکنید، هر وقتی که توی ماشین میشینید و یک پلیلیستی میذارید توی هر اپی، یوتیوب یا هر اون چیزی که بهش گوش میدید، زمانی که توی محل کارتون هستید مشغول کارید و آهنگ پخش میکنید، این آهنگ‌هایی هستن که شما به احتمال خیلی زیاد باشون خاطره دارید یا اینکه باشون همزاد پنداری میکنید. اگر باشون خاطره خوبی دارید، خب این آهنگ‌ها بهتون کمک میکنن که اون خاطره خوب دوباره تداعی بشه. ولی اگر این آهنگ‌ها نمایانگر مشکلات الانتون باشن، شما با این آهنگ‌ها همزاد پنداری میکنید و وقتی که شما غرق در یک کاری هستید، خوب اینجا رو گوش بدید، وقتی که غرق در یک کاری هستید و دارید در پس زمینه اون کار یک آهنگی رو گوش میدید، دقیقاً مثل این هست که شما دارید مدیتیشن میکنید و شما بدون اینکه بدونید در ضمیر ناخودآگاهتون رو باز میکنید و این آهنگه و کاری که انجام میدید، چون 90% تمرکزتون روی اون کاره هست، شما دقیقاً مثل این پدیده رو توی ذهنتون ایجاد میکنید که دارید مدیتیشن میکنید و امواج تتای ذهنتون رو دارید فعال میکنید بدون اینکه بدونید و شما اون آهنگ رو جذب میکنید. پس هر زمانی که دارید رانندگی میکنید و اون آهنگ‌های پرسوز و گداز ولم کرد و ترکم کرد و بهم خیانت کرد رو گوش میدید، یا اون آهنگ‌هایی رو گوش میدید که اولین روزی که شکست عشقی خوردید داشتید گوش میدادید، الان که 10 سال هم از اون اتفاق گذشته باز هم برمیگردید و بهشون گوش میدید، شما دارید همون احساسات رو تداعی میکنید و بدن شما تفاوت بین احساس و واقعیت رو نمیدونه و چون شما دارید همون شرایط رو پیش میارید، دارید دوباره همون هورمون ها رو ترشح میکنید و بدن شما دوباره داره همون فرایند سوگ رو دنبال میکنه. اگر تو خونه بچه دارید و این آهنگ ها رو گوش میدید، چون اون بچه غرق در این آهنگ ها میشه و معنی کلمات رو نمیدونه، مثل یک اسفنج تمام اینها رو جذب میکنه. وقتی دارید رانندگی میکنید و این آهنگ ها رو گوش میدید، شما دارید تک تک اونها رو توی ضمیر ناخودآگاهتون جذب میکنید. برای این هست که من به اکثر افرادی که دارن یک سری اتفاقات منفی رو پشت سر هم جذب میکنن میگم برای یک مدت آهنگ گوش دادن رو تعطیل کن. من خودم به شخصه وقتی دارم رانندگی میکنم 90% اوقات آهنگای کلاسیک گوش میدم. حالا این ذائقه شخصی من هست، من از بچگی پیانو میزدم و اینجوری بزرگ شدم. آهنگ بدون کلام گوش بدید، این توصیه من به شماست و قراره توی این ویدیو بهتون توضیح بدم، با من همراه باشید. این یک مقدمه‌ای بود که خواستم بهتون بدم و از اینجا به بعد قراره ویدیو رو علمی پیش ببریم. آهنگ هایی که بهشون گوش میدیم میتونن به طور مستقیم بر احساسات، افکار و حتی روی اون چیزی که توی زندگیتون جذب میکنید هم اثر بذارن. تا حالا به این فکر کردید؟
تا حالا به این فکر کردید که حتی اگر من به یک چیزی به صورت اکتیو و فعال هم فکر نکنم، ولی چون دائما دارم به آهنگ‌های گوش میدم که یادآور شکست عشقیه، ذهن من، ضمیر ناخودآگاه من این کلمات رو جذب میکنه. برای اینکه اکثر اوقات هم بدون اینکه متوجه بشید باهاشون زمزمه میکنید و برای ذهن ناخودآگاه شما این اتفاق میفته که این فرد داره اینها رو به صورت یک داستان تعریف میکنه که به من خیانت کرد، ترکم کرد، بدبخت شدم، عشقم رفته، منو رها کرده و شما دارید اینها رو داستانوار تعریف میکنید. ترانه‌ای که از اون آهنگ با خودتون زمزمه میکنید، چون دارید همراهیش میکنید، برای ذهن ناخودآگاه شما مثل این میمونه که شما دارید اینها رو برای کسی تعریف میکنید و اینها واقعا برای شما اتفاق افتاده. همونطور که میدونید موسیقی زبان جهانیه. تمام افراد در هر نقطه از این دنیا میتونن بهش گوش بدن و حسش بکنن، ولی تأثیرش تنها به احساسات لحظه‌ای ما محدود نمیشه. وقتی به یک آهنگی گوش میدیم، نواحی مختلف مغز ما مثل سیستم لیمبیک فعال میشه که با احساسات و حافظه ما مرتبطه. این همون بخشی از مغز ما هست که وقتی شما یک آهنگ خاصی میشنوید و به یاد یک خاطره میافتید، توی ذهن شما، توی مغز شما فعال میشه. حالا بیایم از یک بعد دیگه به این قضیه نگاه بکنیم. قانون جذب. بر اساس این قانون هر چیزی که فکر و احساسات شما رو در بر بگیره، همون رو به سمت زندگیمون جذب میکنیم. و مغز ما در حالت عادی همواره در حالت فرستادن ارتعاشات مختلف به جهان، چه ارتعاشات مثبت چه ارتعاشات منفی. آهنگ هایی که گوش میدیم به طور مستقیم میتونن این ارتعاشات رو تغییر بدن. برای مثال وقتی شما به آهنگ هایی با پیام های مثبت گوش میدین، مغز شما ارتعاشات مثبت میفرسته. حالا وقتی به یک آهنگ با جملات منفی گوش میدید، حتی اگر بهشون توجه آگاهانه نداشته باشید، باز هم توسط مغز شما پردازش میشن و باعث ارسال ارتعاشات منفی به جهان میشن. و اینجاست که شما نه فقط احساسات منفی رو از گوش دادن به اون آهنگ تجربه میکنید، بلکه به طور ناخودآگاه اتفاقات ناخوشایند بیشتری رو هم نسبت به خودتون جذب میکنید. طبق تحقیقاتی که انجام دادن، گوش دادن به موسیقی هایی با محتوای منفی میتونه تاثیرات مخرب خیلی زیادی روی سطح کورتیزول که هورمون استرس باشه داشته باشه. توی مطالعه‌ای که توسط دکتر دانیل لویتین در سال 2015 انجام شد، نشون دادن که موسیقی‌های منفی باعث افزایش سطح استرس میشن و در نتیجه بدن وارد حالت حمله یا فرار میشه. حالا نکته جالب، طبق قانون جذب این استرس و تنش باعث ارسال ارتعاشات منفی به جهان میشه و جهان هم با بازتاب این انرژی تجربیات ناخوشایند بیشتری رو به سمت شما برمیگردونه. حتی اگر فکر بکنید که این فقط یه آهنگ ساده است و من چند دقیقه بهش گوش میدم و هیچ اثری روی زندگی من نداره. مغز شما جملات منفی رو جذب میکنه و این کلمات در ناخودآگاه شما نقش میبندن. دکتر آلن کروز تو سال 2012 توی آزمایشی که انجام داد نشون داد، اثبات کرد که حتی زمانی که فرد به جملات آهنگ‌ها به طور آگاهانه توجه نمی‌کنه، مغزشون اون جملات رو همواره پردازش می‌کنن. پس جملاتی مثل من شکست خوردم یا دنیا همیشه با من بده یا دائما به من خیانت میشه یا عشقم منو ترک کرده یا جملات متداول آهنگ‌های معمولی ایرانی که چون میخوان شما اون آهنگ ها رو گوش بدید و چون میخوان اون آهنگ به قولی هیت بشه، میان از تمام بدبختی ها و بیچارگی هایی که یک آدم میتونه توی زندگیش تجربه بکنه، به خصوص تو ژانر عشقی و شکست عشقی صحبت میکنن. و شما چون اون خواننده رو دوست دارید، چون اون موسیقی رو دوست دارید و پرسوز و گدازه، همه جا میشنویدش. توی عروسی میشنویدش، توی پاساژ میشنوید، خودتون توی ماشین میذارید میشنویدش، توی خونه دارید کار میکنید به اون آهنگ گوش میدید و بدون این که شما بدونید حفظ میشیدش.
مثل زمانی که ماها بچه بودیم، کتاب ادبیات فارسی ابتداییمون 100 دانه یاقوت دسته به دسته، چطوری این آهنگا رو حفظ کردیم؟ بهشون وزن دادیم، بهشون یک آهنگی دادیم، به خطوط اون ترانه، به اون کلمات یک وزن و آهنگی داده شد و چون اونا به صورت آهنگین در اومدن، اون آهنگی، اون وزنی که گرفت، اون شعری که گرفت، باعث شد شما بتونید خیلی راحت اونها رو حفظ بکنید و اونها وارد مغز شما بشن. کسایی که آهنگ‌های پرسوز و گداز و شکست عشقی و ناراحت کننده و هر چیزی گوش میدن که امروز خیلی متداوله، به خصوص جوانترها بی نهایت بهش گوش میدن، فکر میکنید شما چطوری متن ترانه اینها رو حفظ میکنید؟ 2-3 بار میشنوید، شنیدن همانا و حک شدن در پس پرده ذهن ناخودآگاه شما همانا و شما بعد مثل بلبل تمام ترانه اون آهنگ رو حفظی با 2-3 بار گوش دادن. به مرور زمان تمام این جملات در ذهن ناخودآگاه شما کاشته میشه و طبق قانون جذب شما تجربیات مشابهی رو در زندگی واقعیتون جذب میکنید. حالا توی قانون جذب یک اصل مهمی داریم، این که افکار و احساسات ما مثل آهنربا عمل میکنن. یعنی چی؟ یعنی هر چیزی که ما بهش فکر میکنیم و احساس میکنیم همون رو به سمت زندگیمون جذب میکنیم. گوش دادن مکرر به آهنگهایی با جملات منفی، مثل اون چیزهایی که براتون مثال زدم، من هیچ وقت موفق نمیشم، زندگی چقدر بده، من چقدر بدبختم، این تجربه منفی رو توی زندگی شما تقویت میکنه. دکتر جان اسلاکین تو سال 2017 تحقیقی انجام داد و نشون داد که این افکار منفی میتونن چرخه ایجاد بکنن که شکستنش بسیار دشواره. یعنی چی؟ یعنی شما به این آهنگ ها و به متن این ترانه ها اعتیاد پیدا میکنید، مثل همون اعتیادی که به سیگار پیدا میشه. هر چقدر بیشتر این آهنگ ها رو گوش بدید، این افکار در ذهن شما تثبیت میشن و احساسات منفی بیشتری رو تجربه میکنید. این احساسات منفی به ارتعاشات منفی ختم میشن و در نتیجه اتفاقی که میفته اینه که شما به طور ناخودآگاه اتفاقات و تجربیات ناخوشایند بیشتری رو به زندگیتون جذب میکنید. حالا بیایم راجع به یک بخش هیجان انگیز صحبت بکنیم، یک کمکی مثبت‌تر باشیم. همونطور که موسیقی منفی میتونه باعث جذب انرژی های منفی بشه، موسیقی مثبت هم میتونه باعث این بشه که ارتعاشات شما مثبت‌تر بشه و بهتر بشه. پس تجربیات مثبت بیشتری توی زندگیتون جذب میکنید وقتی به آهنگ‌های گوش میدید که روحش روح مثبتی هست، جملاتش جملات مثبتی هست، شما ارتعاش مثبتی رو میفرستید. همین هستش که میگم وقتی 2 تا آهنگ غیری یا 6 و 8 گوش میدی حالت بهتر میشه. دقیقاً همینه. وقتی با گوش دادن به آهنگ مثبت حالت بهتر میشه، پس برعکس هم وجود داره و نمیتونید انکارش بکنید. توی یک مطالعه که توسط دکتر باربارا فردریکسون توی دانشگاه کارولینا انجام دادن، نشون دادن که احساسات مثبت میتونه توانایی ما رو در دیدن فرصت‌ها و موقعیت‌های خوب در زندگیمون تقویت بکنه. پس اگر میخواین از قانون جذب به نفع خودتون استفاده بکنید و ارتعاشات مثبتی رو به سمت جهان ارسال بکنید، انتخاب موسیقی با جملات مثبت یکی از بهترین ابزاره. پس خیلیاتون شاید این رو تجربه کرده باشید که من تو زندگیم یک اتفاق بدی افتاد، طرف بهم خیانت کرد، طرف ولم کرده، یک شکست بدی رو تجربه کردم، همش دارم بد میارم، همه اتفاقات بده، ولی اکثرا از من میپرسن من اصلا آگاهانه به این چیزا فکر نمی کنم، من اصلا آگاهانه دنبال این نیستم که یکی تو زندگیم بیاد که بعد به من خیانت بکنه، من اصلا آگاهانه دنبال این نیستم که یک شکست رو توی زندگیم تجربه بکنم و امثال اینها. و من همیشه میگم این ترس‌ها توی ضمیر ناخودآگاه شما هستن. از کجا میان؟ 1% خیلی بزرگشون، به خصوص این رو دارم جدا میگم، در جامعه ایرانی از آهنگ‌هایی میاد که شما اغلب بهش گوش میدید. از آهنگ‌هایی سرچشمه میگیره که شما به صورت ناخودآگاه دارید بهشون گوش میدید. حالا منی که میگم آهنگ کلاسیک نشان دهنده با کلاس بودن من نیست، نشان دهنده اینه
که من 6-7 ساله این رو تجربه کردم که چقدر این آهنگا مخربن، چقدر این اشعار مخربن، چقدر دارن از شما به عنوان یک شنونده سوء استفاده میکنن، مثل یک موش آزمایشگاهی، که شما رو معتاد بکنن به چرخه این نوع آهنگ ها، که برید کنسرت این افراد، آلبوم هاشون رو تهیه بکنید، دائما بهشون گوش بدید و ذهن شما رو دارن مریض میکنن. و من به این نتیجه رسیدم که اگر کاری دارم انجام میدم و پادکست گوش نمیدم، حتما موسیقی کلاسیک گوش بدم. و یکی از چیزهایی که مغز من رو به طور کامل تغییر داد شنیدن این موسیقی بود. حالا اگر موسیقی کلاسیک دوست ندارید، موسیقی گوش بدین که دوست دارید، ولی چیزهایی باشه که اکثرا بی کلام باشه. موزارت گوش بدید، بتهوون گوش بدید، 4 فصل ویوالدی گوش بدید، چایکوفسکی گوش بدید، هر اون چیزی که دوست دارید، سلیقتون رو پیدا بکنید. ولی اگر آهنگ‌هایی که گوش میدید آهنگ‌های حال خوب کن نیست، به خودتون این لطف رو بکنید و از گوش دادن به این آهنگ‌های آه و ناله و مخرب و کسل کننده یک مدتی دست بکشید. و وقتی که از اون حال و هوای خراب بیرون اومدین، چون میگم اکثر شما الان اعتیاد دارید به این چرخه، بعد از چند ماه تازه متوجه میشید که این مغز من داره سبکتر میشه، اصلا داره سلامتش رو به دست میاره. چون وقتی تو محیط آلوده هستید نمیبینید. اگر بچه کوچیک تو خونه دارید، به این نوع آهنگ‌ها گوش ندید. شما به عنوان والدین، پدر مادر وظیفه دارید که مواظب سلامت روح و روان این بچه‌ها باشید. اگر شما گوش بدید، اون بچه هم گوش میده. اون بچه ضمیر ناخودآگاهش 100 برابر آماده تره برای جذب این چیزها نسبت به شما. پس یک کمکی توی زندگیتون تغییر ایجاد بکنید و گاهی اوقات این تغییر ایجاد کردنه نیازمند یک کار خاص و بزرگی نیست، فقط نیازمند آگاه شدن از عادتهای سمی هست که بدون توجه بهشون سالیان سال رو داریم طی می‌کنیم.